ارکان و واجبات و سنت‌های حج. ارکان حج از این قرار است: احرام، به دلیل فرموده نبی اکرم صلی الله علیه و سلم که فرمودند اعمال وابسته به نیت هاست و برای هر کس پاداش آنچه که کرده است. و سعی میان صفا و مروه، به دلیل فرموده نبی اکرم صلی الله علیه و سلم که فرمودند سعی کنید زیرا که الله تعالی بر شما سعی را فرض گردانیده است. و نیز وقوف به عرفه است، به این دلیل که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند الحج عرفه. و آخرین رکن طواف افاضه است، به دلیل فرموده الله تعالی سپس باید آلودگی هایشان را برطرف سازند و به نذرهای خود وفا کنند و بر گرد خانه های کهن یعنی کعبه طواف کنند. و کسی که رکنی از ارکان حج را ترک کرد، اگر این رکن احرام بود، نسک او منعقد نشده زیرا که نیت آن را نکرده و عبادت بدون نیت نیست. و اگر رکن دیگری بود، باز هم نسک او بدون ادای آن کامل نمی شود. اما واجبات حج از این قرار است: احرام نمودن از میقات، به دلیل اینکه رسول الله صلی الله علیه و سلم پس از ذکر میقات ها فرمودند این میقات ها برای همان مردمان است و نیز برای کسی که از آنجا عبور کند، اگرچه از مردمان آنجا نباشد ولی اراده حج و عمره کرده باشد. وقوف در عرفات تا غروب خورشید برای کسی که روز در آنجا بوده، زیرا که نبی اکرم صلی الله علیه و سلم تا غروب در آنجا بودند. سپری کردن شب در مزدلفه، زیرا که نبی اکرم صلی الله علیه و سلم شب را آنجا سپری کردند و فرمودند باید که امتم نسکش را بگیرد، چرا که من نمیدانم شاید پس از این سال آنها را نبینم. زیرا که نبی اکرم صلی الله علیه و سلم برای ضعیفان مسلمان اجازه دادند تا پس از نیمه شب از آنجا بیرون روند. پس بر این دلالت می کند که مبیت در مزدلفه ضروری بوده، چنانچه الله تعالی امر فرموده تا در نزد مشعر الحرام ذکرش را بنمایند. سپری کردن شبهای ایام تشریق در منا، به دلیل آنچه که ثابت شده نبی اکرم صلی الله علیه و سلم برای شبانها در مورد خوابیدن در منا رخصت دادند. این دلیل بر آن است که اصل وجوب سپری کردن شب در منا می باشد. و پنجمین واجب حج رمی جمرات است، به دلیل فرموده الله تعالی و الله را در روزهای معین و شمرده که 3 روز ایام تشریق 11 و 12 و 13 ماه ذی‌حجه است یاد کنید. پس کسی که شتاب کند و در 2 روز اعمال را انجام دهد گناهی بر او نیست، و کسی که تأخیر کند و اعمال را در 3 روز انجام دهد گناهی بر او نیست. این رخصت برای کسی که تقوا پیشه کند و از الله بترسد و بدانید که شما به سوی او محشور خواهید شد. بقره 203. ایام معدودات یعنی ایام تشریق. و رمی جمرات از جمله ذکر الله تعالی می باشد، به دلیل فرموده نبی اکرم صلی الله علیه و سلم طواف بیت الله و سعی میان صفا و مروه و زدن جمره ها برای برپا کردن ذکر الله تعالی است. تراشیدن موی سر و یا کوتاه کردنش نیز از واجبات می باشد، به دلیل فرموده الله تعالی که فرمودند به راستی الله رؤیای رسولش را به حق تحقق بخشید. قطعاً اگر الله بخواهد همه شما در نهایت امنیت و در حالی که سرهای خود را تراشیده و یا کوتاه کرده اید و از هیچ کس ترس ندارید وارد مسجد الحرام خواهید شد. پس الله چیزهایی را می‌دانست که شما نمی‌دانستید و پیش از آن فتح و پیروزی نزدیکی برای شما مقرر نمود. سوره فتح آیه 27. اما آخرین واجبات حج طواف وداع است، به دلیل روایت ابن عباس که فرمود به مردم امر شده تا آخرین کارشان طواف خانه خدا باشد، یعنی طواف وداع، مگر در مورد زن حائض تخفیف داده شده. و کسی که واجبی را ترک کرد بر او خونی است که این کمبود را جبران کند. و به جز از ارکان و واجباتی که در وصف حج آمده دیگر همه سنت است.
کسی که آن را ترک کرد بر وی چیزی نیست و این سنت ها از قرار زیر می باشند. غسل کردن برای احرام و خوشبویی زدن، پوشیدن 2 پارچه سفید ازار و ردا، لبیک گفتن از هنگام احرام بستن تا زدن جمره عقبه، طواف قدوم برای حاج که نیت افراد و قران کرده است. رمل در 3 دور اول طواف قدوم می باشد. رمل یعنی به سرعت را رفتن. استبا در طواف قدوم است و آن پوشیدن ردای احرامی از زیر بغل شانه راست طوری که هر 2 گوشه‌اش را به شانه چپ می اندازد. شب عرفه را در منا سپری کردن، بوسیدن حجر اسود، جمع میان نمازهای مغرب و عشا تقدیم در مزدلفه است. توقف نزد مشعرالحرام در مزدلفه از بامداد تا فجر اگر میسر بود و الا در همه جای مزدلفه اجازه برای توقف است.